یک بررسی دانشمندان انجام دادن، شما در یک عمر 60 تا 70 ساله 8 روز از عمرتون رو صرف بستن بند کفشتون میکنید. در یک عمر 60 ساله. حالا این یه خورده این ور اون ور میشه. حالا فرض کنید یه نفر یک کفشی داشته باشه که بندی نباشه. انتظار سبز شدن چراغ راهنمایی و رانندگی 1 ماه از عمر شما رو میگیره. برای این 1 ماه هیچ برنامه‌ای طرف نداره. آقا حالا 20 ثانیه رو چیکار کنم؟ ذکر بگو. سخته. زبونم بریدن. بگو لا اله الا الله. تو دلت بگو. برعکس این ایدئولوژی، این دین برای ثانیه ها برنامه داره. 20 ثانیه رو بهره وری بذار برای یه چیز دیگه، یعنی برای طلب علم. چیکار کنم آقا؟ رفتار مردم رو توی ماشین آنالیز بکنم. فکر کردید آقا یک نفر سخنران میخواد بشه یا یه پژوهشگر از کجا سوژه پژوهشی بیرون میکشه؟ دل این مردم. گرفتن شماره تلفن نه صحبت با تلفن. گرفتن شماره تلفن 1 ماه از عمر شما رو میگیره. 3 ماه از عمر آپارتمان نشینان توی آسانسور میگذره. مسواک زدن 3 ماه از عمر، مسواک زدن عادی، بعضی خیلی طولانی 1 رو 20 دقیقه مسواک میزنن که هیچ. انتظار برای رسیدن اتوبوس 5 ماه. استحمام 6 ماه تا 1 سال. دیدی بعضی میرن حموم نمیتونی بیرون بکشیشون. حالا حموم خوبه. این باید به سربازی تا بشمار 3 بره حموم بیاد. باورتون میشه؟ با 3 تا شماره طرف لباسشو در میاره حموم میکنه، به لباسشو میپوشه، خبردار وایستاده. 4 سال عمر آدم تو دستشویی بگذرونه خیلی بده ها. 4 سال اصلا میشه لیسانس بگیری. خوردن آشامیدن 4 تا 5 سال میگن وقتو میگیره. تماشای تلویزیون 10 تا 15 سال عمر. بعد چی یاد گرفتی تو این 10-15 سال؟ یه موقع از اخبار رو گوش کردی، یه مستندی رو نگاه کردی، شبکه آموزش زدی، 4 تا نکته یاد گرفته. نه، میشینه سریال تموم شده، بعد فردا دوباره تکرارش هم میبینه. من خیلی آدم میشه تکرار اینا رو نگاه میکنن، خیلی برام عجیبه. 20 سال هم از توی 60 سال خواب هستی. 20 سال از عمر انسان تو خوابه. 1/3 در روز بخوابه، 8 ساعت. توی 60 سال میشه چقدر؟ 20 سال که بیشتره. خیلی حرفا. یعنی فرض بکن طرف بتونه از خواب روزش 1 ساعت کم بکنه، چقدر میفته جلو. ما باید پاسخگوی وقتمون باشیم. وقت و جوانیت، یعنی 1 عمرت، 2 توی عمر جوونیت رو بگذار.